با درود فراوان به دوستان گرامی، با برنامه دیگر در خدمت شما عزیزان هستم. در این برنامه ابتدا مقدمه ای از سرطان، سپس 10 ماده ضد سرطان طبیعی و در انتها رادیکال های آزاد و آنتی اکسیدان ها را خواهم گفت. کانسر یا سرطان بیماری است که در آن دی ان ای و ژن های درون سلول ها دچار آسیب شده، جهش پیدا کرده و شروع به رشد غیرقابل کنترل و انتشار سریع در سراسر بدن می کنند و از مواد مغذی و قند ذخیره شده در بدن تغذیه کرده و تومورها یا غده‌ها را در روده‌ها، کبد، پانکراس، ریه‌ها و سایر نواحی بدن به وجود می‌آورند. سلول‌های سرطانی عروق، اعصاب و اندام‌های بدن را تخریب کرده و نهایتاً سبب مرگ می‌شوند. ممکن است بپرسید چه نوع آسیبی به دی ان ای و سلول‌ها وارد می‌شود؟ قبل از پاسخ به این سوال بهتر است علل سرطان را بدانید. یکی از علتهای اصلی سرطان قندهای تصفیه شده است که به اغلب غذاها اضافه می‌گردد و سبب آسیب رادیکال‌های آزاد به میتوکندری داخل سلول‌ها می‌گردد. نوع دیگر قند که سبب سرطان می‌شود شربت فروکتوز است که در تولید نوشیدنی‌ها و خوراکی‌های شیرین، سس‌ها و فست فودها به کار می‌رود. شیرین کننده‌های مصنوعی مثل آسپارتام که در نوشیدنی‌های رژیمی استفاده می‌شود نیز به گیرنده‌های انسولینی سلول‌ها آسیب می‌زنند و منجر به سرطان می‌شوند. روغن‌های تصفیه شده گیاهی هم سرطانزا هستند. آرد و غلات فرآوری شده و تصفیه شده نیز با کاهش آنتی اکسیدان‌ها خطر آسیب دی ان ای را افزایش می‌دهند. سموم شیمیایی علف‌کش و آفت‌کش که بر روی محصولات کشاورزی استفاده می‌گردد هم سرطانزا هستند و همچنین انواع دخانیات، الکل و سایر آلاینده‌های تنفسی سرطانزا هستند. اگرچه همه افراد در معرض این خطرات هستند، اما خوشبختانه در طبیعت خوراکی‌هایی وجود دارد که از آسیب و سرطانی شدن سلول‌های بدن جلوگیری می‌کنند. اکنون به معرفی 10 مورد از بهترین ضد سرطان‌های طبیعی می‌پردازم. این ضد سرطان‌ها هم با سلول‌های سرطانی می‌جنگند و هم از آنها پیشگیری می‌کنند. توصیه می‌کنم تا ثانیه‌های آخر ویدئو را تماشا کنید و حتما ویدئو را با عزیزانتان به اشتراک بگذارید تا هدیه‌ای از جنس سلامت به آنها داده باشید. شماره 1: سیر خام. خوردن منظم سیر خرد شده یا له شده خام رشد سلول‌های سرطانی را در بدن متوقف می‌کند. سیر خام دارای آژوئن، آلیسین و سولفور است که آنتی اکسیدان‌های قدرتمندی هستند و از سلول‌ها و دی ان ای در برابر آسیب رادیکال‌های آزاد محافظت می‌کنند. چرا باید قبل از مصرف سیر را خرد یا له کرد؟ چون خرد و له کردن سیر سبب آزاد شدن آژوئن و آلیسین موجود در آن می شود و این بسیار مهم است. ضمناً سیر را خام مصرف کنید چون پختن و گرما این ترکیبات فوق‌العاده مهم سیر را از بین می برد. تقریباً تمام سرطان‌ها در اثر رادیکال‌های آزاد ایجاد می‌شوند و شناخت دشمن سلول‌های بدن برای دفاع در برابر آن بسیار ضروری است. در انتهای ویدئو در مورد رادیکال‌های آزاد و آنتی اکسیدان‌ها توضیح خواهم داد. تحقیقات نشان داده است آلیسین سیر باعث خود تخریبی و مرگ سلول‌های سرطانی موجود در بدن می‌گردد. شماره 2: جوانه بروکلی. جوانه‌های سبز شده از تخم بروکلی که 2 تا 3 روز عمر دارند سرشار از ماده ضد سرطان به نام سولفورافان هستند که سبب خودکشی سلول‌های سرطانی می‌شوند، اما با سلول‌های سالم کاری ندارند. توجه داشته باشید داروهای شیمی درمانی هم سلول‌های سرطانی و هم سلول‌های سالم را از بین می‌برند. جوانه بروکلی 100 برابر بیشتر از بروکلی کامل سولفورافان دارد. تحقیقات نشان داده است وقتی سولفورافان زیادی می‌خورید کبد آنزیم‌هایی تولید می‌کند که سموم و مواد شیمیایی را تجزیه کرده و از بدن دفع می‌کند. شما می‌توانید جوانه بروکلی را به راحتی در پشت پنجره منزل خود مثل سبزه نوروز پرورش دهید. همچنین می‌توانید تخم گل کلم، تربچه، شاهی و گندم و بقیه سبزیجات را هم پشت پنجره پرورش دهید و از جوانه‌های سرشار از آنتی اکسیدان آنها بهره مند شوید و می‌توانید آنها را روی غذاهای پخته شده خود بریزید تا آنزیم‌های داخل آنها به جذب بیشتر مواد مغذی از غذاهای پخته شده کمک کند، یا می‌توانید آنها را در سالاد خرد و نوشیجان کنید. شماره 3: انواع توت‌ها. خوردن یک روز در میان یک مشت کوچک بلوبری یا توت فرنگی یا سایر توت‌ها را آغاز نمایید تا سلامت کل بدنتان تامین و سیستم ایمنیتان تقویت گردد.
بلوبری و سایر توت‌ها دارای رنگدانه‌های گیاهی آنتوسیانین هستند که آنها را بنفش، قرمز یا سیاه می‌کند. آنتوسیانین‌ها آنتی‌اکسیدان‌های قدرتمندی هستند که از سلول‌ها در برابر آسیب رادیکال‌های آزاد محافظت می‌کنند. آسیب رادیکال‌های آزاد در اثر مصرف قند، فست‌فود، غذاهای ناسالم و روغن‌های گیاهی تصفیه شده ایجاد می‌گردد. اگر بخواهید بدنتان را از آسیب محافظت نمایید یا بیماری‌هایتان را بهبود بخشید، باید بر روی خوردن خوراکی‌های غنی از آنتی‌اکسیدان تمرکز کنید. اگر تا اینجا این محتوا برای شما مفید بوده است، کانال را سابسکرایب، ویدیو را لایک، زنگوله را بزنید و یک کامنت زیبا برای من بنویسید. شماره 4: کلم ترش یا زاوکرات. کلم ترش نوعی کلمشور تخمیری است که به طور سنتی در آلمان تهیه می شود و مزه آن به ترشی میزند. برای همین به آن کلم ترش یا به آلمانی زاوکرات گفته می شود. در ادامه طرز تهیه آن را می گویم. کلم ترش یکی از غنی‌ترین منابع ویتامین C در دنیا است. یک فنجان کلم ترش دارای 700 میلی گرم ویتامین C است که تقریباً 8 برابر حداقل نیاز روزانه بدن به ویتامین C را تشکیل می دهد. کنسر اغلب به نواحی از بدن که دارای التهاب و تورم هستند منتشر می شود. ویتامین C به کاهش التهاب کمک می کند و رادیکال‌های آزاد را از خون شما برمی‌دارد و به کاهش خطر سرطان کمک می کند. توصیه می کنم 3 بار در هفته زاوکرات یا کلم ترش بخورید. کلم ترش تخمیر شده علاوه بر ویتامین C سرشار از پروبیوتیک ها و پریبیوتیک ها است که سلول های روده بزرگ را تغذیه کرده و از رشد پولیپ ها، تومورها و کنسر روده بزرگ جلوگیری می کند. همانطور که می دانید پروبیوتیک ها و پریبیوتیک ها تحریک کننده رشد و فعالیت باکتری های مفید روده می باشند. سایر غذاهای تخمیری مفید شامل ماست یونانی پرچرب، کیمچی، میسو و کفیر می باشند. مواد لازم برای تهیه کلم ترش تخمیری: کلم سفید به مقدار لازم، نمک به مقدار لازم، آب به مقدار لازم. ابتدا برگ‌های کلم را خوب بشویید، سپس بگذارید خوب خشک شوند و بعد به صورت رشته‌ای و ریز خرد کنید. به کلم‌های خرد شده نمک اضافه کنید و خوب آنها را با نمک مخلوط کنید. چون کلم ترش فقط با آب کلمی که از خود کلم بیرون می‌آید تهیه می‌شود. پس خوب کلم‌ها را ورز و مالش دهید. بهتر است بعد از هر بار ورز دادن کلم و نمک یک ربع آن را کنار بگذارید تا خودش هم آب بیاندازد. بعد از آماده شدن مخلوط کلم سفید و نمک آن را در ظرف مناسب به مدت 3 هفته بگذارید تا تخمیر شود. قبل از آن که در ظرف را ببندید خوب دقت کنید که دانه‌های ریز کلم روی آب نیاید و به عبارتی روی کلم را کامل آب گرفته باشد. حالا در ظرف را ببندید و با یک حوله آن را بپوشانید. ضمناً تا زمانی که زمان تخمیر کلم کامل نشده آن را باز نکنید، یعنی 3 هفته. شماره 5: خانواده کلم. اکثر مردم با بدن خودشان بد رفتار می‌کنند، یعنی سالها مقادیر زیادی غذاهای ناسالم، فست فود، قند و الکل می‌خورند. این باعث می‌شود در استخوان‌ها، کبد و بافت‌ها و سایر اندام‌های بدن سموم سرطانزایی ساخته شود که بعداً در طول زندگی خطر بروز سرطان را افزایش می‌دهد. خبر خوب این است که شما می توانید با خوردن مقادیر زیادی از سبزیجات خانواده کلم به بدنتان کمک کنید تا این سموم سرطانزا را از خود دفع کند. سبزیجات خانواده کلم سرشار از ترکیبات شیمیایی گیاهی و ضد سرطان به نام ایندول تریکاربینول و همچنین دارای ویتامین C، پتاسیم، منیزیم و ویتامین‌های گروه B هستند. این ریزمغذی‌ها به آنزیم‌های کبد در تجزیه و تبدیل سموم به اجزای بی‌ضرر و قابل حل در آب کمک می‌کند، طوری که بتوان به راحتی آنها را از راه ادرار دفع کرد. به این مراحل فاز 1 و فاز 2 سم‌زدایی کبد می‌گویند. هیچ وقت سبزیجات را کامل نپزید، بلکه اندکی بخار پز کنید، چون گرما بیشتر خواص و ویتامین‌های آنها را از بین می‌برد. بهترین و سالم‌ترین روش مصرف سبزیجات خام و به صورت سالاد خوردن آن است. شماره 6: زردچوبه و فلفل سیاه. زردچوبه یکی از شناخته شده ترین داروهای طبیعی برای کاهش التهاب و تحریک التیام در بدن انسان است. شما می توانید از زردچوبه در همه غذاهایی که درست می کنید استفاده کنید یا آن را به شکل دمنوش یا شیر زردچوبه استفاده نمایید. در مورد شیر زردچوبه ویدئویی دارم که لینک آن را در بالای صفحه می بینید. ماده فعال زردچوبه کرکومین یا کرکیمن است.
کورکومین از رشد تومورهای سرطانی و ایجاد رگ‌های جدید در تومورها جلوگیری می‌کند و سلول‌های سرطانی را گرسنه نگه داشته و سبب مرگ آنها و جلوگیری از انتشار آنها می‌شود. شما باید همراه با زردچوبه فلفل سیاه هم مصرف کنید، چون فلفل سیاه دارای ماده‌ای به نام پیپرین است که جذب کورکومین را 2000 برابر بیشتر می‌کند. شماره 7. قارچ. در چین از قرنها قبل قارچ برای مقابله با ویروس‌ها و عفونت‌ها، تقویت سیستم ایمنی و مبارزه با بیماری‌ها استفاده می‌شده است. از سال 1970 تا کنون در چین و ژاپن ماده شیمیایی گیاهی از قارچ استخراج می‌شود که پلی‌ساکاریدهای کرستین و پپتید پلی‌ساکارید نامیده می‌شوند و برای بخشی از برنامه درمان سرطان مورد استفاده قرار می‌گیرند. قارچ‌های خوراکی انواع زیادی دارند و دارای مواد شیمیایی و مغذی گیاهی هستند که از سرطان پیشگیری و با آن مبارزه می‌کنند. بسیاری از پلی‌ساکاریدهای قارچ عوامل ضد تومور قوی هستند و با کاهش عوارض جانبی داروهای شیمی درمانی مانند حالت تهوع، سرکوب مغز و استخوان، کمخونی و کاهش ایمنی مکمل شیمی درمانی محسوب می‌شوند. گلوکوزید و پلی‌ساکاریدها می‌توانند به خوبی سیستم ایمنی بدن را در برابر سلول‌های سرطانی تحریک کنند. هیسپولون موجود در قارچ نیز دارای ترکیبات ضد توموری میباشد و عوارض جانبی داروها و درمانهای سرطان را کاهش میدهد. البته قارچ‌ها انواع گوناگونی دارند که ممکن است ترکیبات ریزمغذی و آنتی اکسیدانی آنها نیز متفاوت باشند. شماره 8. چای سبز یا چای سبز ماچا. بر اساس برنامه‌ای منظم روزی 2 فنجان چای سبز ماچا بنوشید تا سلامت سلول‌های بدنتان را حفظ کنید و ارتقا دهید. چای سبز ماچا نسبت به چای سبز معمولی کلروفیل و ریزمغذی‌های گیاهی بیشتری دارد. یکی از ترکیبات اصلی چای سبز کاتچین است که از انتشار سلول‌های سرطانی از یک تومور به سایر بافت‌ها در سراسر بدن پیشگیری می‌کند. شماره 9. ماهی غیر پرورشی. سرطان معمولاً در بخش‌هایی از بدن که ملتهب و آسیب دیده است تشکیل و منتشر می‌شود. بنابراین تحت کنترل بودن التهاب بدن بسیار مهم است و این کار سبب کاهش خطر گسترش سرطان و کمک به مبارزه با سرطان خواهد شد. یکی از غذاهای ضد التهاب قدرتمند ماهی میباشد، اما از نوع غیر پرورشی آن، مثل ساردین، سالمون و سایر انواع ماهی. ماهی‌ها سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 هستند که التهاب را در بدن کم کرده و در برابر سرطان از بدن محافظت می‌کنند و مهم است که در برنامه درمان کنسر گنجانده شوند تا به بدن کمک کنند که داروهای سرطان و شیمی درمانی را تحمل کنند. شماره 10. شکلات تلخ بدون شکر. دانه‌های کاکائو سرشار از آنتی اکسیدان‌ها و ریزمغذی‌های گیاهی نظیر اسید کلوروژنیک هستند که در برابر سرطان مؤثر میباشند. در حقیقت شکلات دارای فلاونول بیشتری از بلوبری میباشد، طوری که اضافه کردن شکلات تلخ به رژیم غذایی روزانه آنتی اکسیدان زیادی به بدن میرساند. از شکلات تلخ سالم و واقعی استفاده کنید، یعنی اینکه حداقل 70% کاکائو جامد داشته باشد و با شیرین کننده طبیعی استویا شیرین شده باشد، نه شکر. خوردن روزانه 2 تکه مربعی کوچک شکلات تلخ به کنترل فشار خون و تنظیم کلسترول خون نیز کمک می‌کند و کورتیزول را کاهش می‌دهد. افزایش کورتیزول یا هورمون استرس سبب چاقی می‌شود. اکنون به بحث بسیار مهم رادیکال‌های آزاد می‌پردازم. می‌شود گفت رادیکال‌های آزاد علت اصلی ایجاد سرطان‌ها هستند. ممکن است بپرسید رادیکال آزاد از کجا می‌آید و با بدن چه می‌کند؟ پاسخ این است: بدن برای انجام امورات خود به سوخت و ساز یا متابولیسم نیاز دارد. در هنگام انجام متابولیسم سلولی، بدن به طور دائم با اکسیژن واکنش دارد و سلول‌ها انرژی تولید می‌کنند. در نتیجه این فعالیت مولکول‌های بسیار واکنش پذیری تولید می‌شوند که به آنها رادیکال‌های آزاد گفته می‌شود. عمر رادیکال‌های آزاد در حد ثانیه است، اما آنها در همین مدت کوتاه این توانایی را دارند تا به مولکول‌های DNA آسیب بزنند. یکی از آسیب‌هایی که باعث ایجاد مشکل می‌شود در ژن‌های سرکوب کننده تومور است. ژن‌های سرکوب کننده تومور با هدایت برخی از پروتئین‌ها باعث ترمیم DNA آسیب دیده می‌شوند
و همچنین باعث می شود سلول هایی که به شدت آسیب دیدند از طریق مرگ برنامه‌ریزی شده سلولی یا آپوپتوز حذف شوند و معمولا جهش در ژن‌های سرکوب کننده تومور و ژن‌های دیگر منجر به تشکیل سلول سرطانی می شود. همچنین رادیکال های آزاد با این فرایند در تسریع روند پیری و بروز بسیاری از بیماری ها به غیر از سرطان نیز نقش دارند. علاوه بر این رادیکال های آزاد می توانند در اثر عوامل مختلفی مانند قرار گرفتن در معرض اشعه ماورای بنفش، دود سیگار، آلودگی هوا، تغذیه نامناسب، شرایط روحی و روانی نامناسب، انجام فعالیت‌های سنگین، ضعف سیستم ایمنی و برخی از مواد شیمیایی مانند آفت‌کش‌ها و حلال‌ها نیز ایجاد شوند. رادیکال‌های آزاد در روند بسیاری از بیماری‌ها نقش دارند و می‌توانند آنها را ایجاد یا بدتر کنند. تعدادی از این مشکلات را اینجا می‌بینید. شناخت این عوامل به شما کمک خواهد کرد تا شانس تولید این مولکول‌ها را به طور قابل توجهی کاهش داده و به سلامت خود کمک کنید. بدن برای خنثی‌سازی یا پاک کردن رادیکال‌های آزاد که در حالت طبیعی در اثر متابولیسم تولید می‌شوند، آنتی اکسیدان تولید می‌کند. اما این آنتی اکسیدان‌ها برای خنثی کردن رادیکال‌های آزاد کافی نیستند. بنابراین باید بقیه آن را از آنتی اکسیدان‌های موجود در غذاهایی که می‌خورید به دست آورید. آنتی اکسیدان‌ها معمولاً این مولکول‌های ناپایدار را می‌توانند خنثی کنند و احتمال آسیب رساندن به مولکول‌ها را کاهش دهند. در پایان خواهشمندم نظرات ارزشمند خود را در مورد این ویدیو آموزشی کامنت کنید. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتان ویدیو را با آنها به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. بدرود.